قمار میسر آمده است در قرآن. میسر این تمام نوع قمار است، چی بازی نباشد. تمام نوع قمار بر شما حرام است. پس بدانید که قمار بازی کردن به مانند شراب نوشی، به مانند بت پرستی، به مانند فالبینی حرام است و حرام است و حرام است. قمار هم مانند گوشت خوک و شراب و بت پرستی حرام است. پس برای چی قسم از آیت را عملی میکنی و قسم از آیت را عملی نمیکنی؟ آیا از خدا نمیترسی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. دوستان عزیز، امروز خواستیم درباره قمار، آن آیتی که خداوند قمار را حرام کرده است، به شما خوانده و شرح آن را گوییم. چون امروز مجتمع ما، اصلا ما تاجیکان که خود را مسلمان میدانیم، در این گناه خیلی دست بسیار زدیم. امروز در شبکه‌های اینترنتی میبینیم که شخصان بسیار به این بازی مشغول هستند و در این بازی ماشین ها میگذارند، تحفه ها میگذارند، حتی نعوذ بالله راه خط به سوی حج عمره میگذارند. چه خیل شما چیزی حرام را با چیزی حلال آمیخته کردید. چه خیل شما به بعض آیات ها عمل میکنید و بعض آیات ها را ترک میکنید. الله سبحانه و تعالی در سوره مائده میفرماید: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم یا ایها الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه لعلکم تفلحون. یعنی ای کسانی که ایمان آورده اید، شراب، تمام نوع مسکننده و قمار، یعنی میسر این قمار است، تمام نوع بازی های قماری و بتها و گروبندی با تیرها پلیدی و از کار شیطان است، از آن پرهیز کنید تا نجات یابید. ببینید در اول آیت خداوند میگوید که ای کسانی که ایمان آورده اید، یعنی ای مسلمان ها. این آیت به مسلمان ها است. اگر شما ایمانی در قلب دارید، این آیت را خوب گوش کنید. شراب، نوشیدن شراب بر شما حرام است. شراب این تمام نوع مست کننده. قمار میسر آمده است در قرآن. میسر این تمام نوع قمار است، چی بازی نباشد. تمام نوع قمار بر شما حرام است و بتها، پرستیدن بتها بر شما حرام است. گروبندی با تیرها، این هم یک کاری فالبینی بود اجرا میکردن در قریشی ها پیش از اسلام. پلیدی و کار شیطان است. ببینید شما اگر خود را مسلمان حقیقی میدانید، شراب حرام شد در این آیت به شما، قمار حرام شد، گروبندی با تیرها حرام شد، بت پرستی حرام شد. برای چی شما شراب را ترک کردید، بت پرستی را ترک کردید و قمار را ترک نکردید؟ برای چی شما ای مسلمان ها قسمی از آیات را اجرا کردید و قسمی از آیات را اجرا نکردید؟ برای مال این دنیا شده، برای ماشینی که امروز شما آن را برد میکنید، برای راه خطی که به سوی حج عمره به شما میدهند آن را به دست می آورید، میخواهید با راه حرام رفته چیزی حلال را اجرا کنید. از خدا بترسید، از خداوند بترسید. خداوند در این آیت به شما اینها را منع کرد. یعنی شراب نوشی را، قمار بازی را، بت پرستی را، گروبندی به تیرها یعنی فالبینی را، همه اینها حرام هستند. سوره مائده آیت 90. پس شما خود را مسلمان میدانید، از خدا شرم نمی کنید؟ امروز خیلی بسیار مسلمان ها به این گناه دست زدن و افسوس که آنها نماز می خوانند، افسوس که آنها اینه که حج می روند، افسوس که آنها دیگر عمل های اسلام را انجام می دهند. و من در حیرت می افتم که آیا بار همین آیت را آنها گوش نکرده اند یا که گوش کردن و عملی نکرده ایستادند. پس بدانید که قمار بازی کردن به مانند شراب نوشی، به مانند بت پرستی، به مانند فالبینی
حرام است و حرام است و حرام است. هیچ وقت فالبینی، بتپرستی، شراب نوشی، قماربازی حلال نمی شود. این حکم خداوند است. چون حکم خداوند تا روز قیامت می ایستد. هیچ کس این حکم را تغییر دادن نمی تواند. پس دوستانی عزیزم، اگر ایمان در قلب دارید، خود را مسلمان حقیقی شمارید، پس از این گناهی کبیره که قماربازی است دست کشید. برای یک ماشین این دنیا شده، یک چیزی دنیا است، آخرت خود را از دست ندهید. آخرت خود را از دست ندهید، چون آخرت ابدی است. مال این دنیا، ماشینی که میبرید، این ماشین سبب می شود که روز قیامت شما به عذاب گرفتار می شوید. پس با راه حلال می توانید شما یکی صاحب ماشین شوید. کار کرده خریدن می توانید، ولیکن راه آسانش را گرفتید که راه حرام است، قماربازی است. و این قمار دوستانی عزیز به هیچ کس فایده نه آورد. این قمار به هیچ کس فایده نه آورد. اگر فایده می آورد خداوند آن را حلال می دانست. آن چی که خداوند به ما حرام کرده است، این از ضرر خالی نیست. ببینید 1000 آدم در قمار اشتراک می کنند و تنها 100 نفر یا 200 نفر آنها صاحب چیزها می شوند. صاحب ماشین، صاحب تحفه، صاحب راه خط به سوی حج عمره، نعوذ بالله. یکی 100-200 نفر ممکن که صاحب این چیزها شدند و اکثریت هیچ چیز نگرفتند. این ضرر قمار است. ببینید این ضرر قمار، یعنی که اکثریت ضرر دیدند و تو که صاحب ماشین شدی خرسند هستی که صاحب ماشین شدی، صاحب چیزی حرام شدی و روز قیامت عذاب سخت به قمارباز و به تشکیل کننده و به اشتراک کننده روز قیامت همه را عذاب سخت انتظار است. پس اگر مسلمان حقیقی باشی، از این عمل که حرام است، آیت قرآن است. حاضر من حدیث ها را نخواندم برای شما، تنها آیت قرآن را خواندم. موافق آیت قرآن این را خداوند حرام کرد. مثل گوشت خوک حرام است. گوشت خوک نمیخوری برای خاطر که حرام است. شراب نمی نوشی برای اون که حرام است. قمار هم مانند گوشت خوک و شراب و بت پرستی حرام است. پس برای چی قسم از آیت را عملی میکنی و قسم از آیت را عملی نمیکنی؟ آیا از خدا نمیترسی؟ این بود معلومات کوتاه درباره حرام بودن قمار. پس در آخر دعا میکنیم که خداوند ملت ما را از این بلا، از این آفت امروزه که پخش شده است در کانال های یوتیوب، هر روز ما میبینیم که بسیاری ها اشتراک میکنند و این گناه مبتلا میشوند. خدایا دعا میکنیم که این ملت ما را، این مسلمان های ما را دور شدن از این گناه نصیب بگردان، که آنها خاص برای تو، خاص از ترس تو از این گناه دست کشند. و سلام بر آن شخصانی که راه هدایت را پیش گرفتند.